سلام علیکم خواجه قن. خوب هستی جان؟ خوب شکر. ما یک قدر برای دلبر زنگ زدیم، یک تلفن جواب نمیده. خیرتی خواست؟ خسارش مرده خوار جان. خسارش مرده سر جنازه رفته. خوار جان قن مرا واده کرده بود که گفته بود میبرم پیش ملا. خوار جان یه تشویش نکن، پیش آقا صاحب من میبرمت. خوار جان میبخشی، خیلی از کارم میمونی. خیلی بیا که بریم که ناوقت میشه باز. خوار جان بیا یک گیلاسک چای بخور باز میریم. پشت چای نگرد، خانه خودم است. بریم که ناوقت میشه قربان چا. سلام علیکم آقا صاحب، اجازه است؟ و علیکم شازی اخوار، خوش آمدی. بیا. خوش باشی آقا صاحب. شراره خور. بیا آقا صاحب پیشانی باز است. سلام علیکم آقا صاحب خان. و علیکم همشیره. بیا خانه خودتان است. آقا صاحب از خدا میشه، از تو میشه که آدمی خوار خوندیم کمک کن که بسیار پریشان است. میشه انشالله، مسعی بندگی خدا میکنم. اول ما مشکلش بفهمم دندان میخله یا نه. آقا صاحب محترم، مشکل ما ایست که این بچگکم دختر ننوی ما خوش داشت. این ننوی خدا زدیم به بچه ازاره دخترک خدا داد. اگه یک تاویزی یک شویست بیتی کمو دور بخوره امکانش هست؟ شراره خور بیغم باش. آقا صاحب کاسه راسه را چپه میکنه، چپه را راسه. کارت میشه. تو با سخن گپ کتا مایی تو یک تاویز شویز بتومید که دختر ننوی نامزاد ازارگی خود اعلا بتا بیای پیش بچه تو. آقا صاحب خی ببینی خداوند الهی جان جور بدید. حالا چی وقتی کارم میکنی؟ حال نمیشه، اما چیزایی که کار است برابر نیست. کتی شازیه مشوره کو باز مزنگت میزنم. آقا صاحب محترم امی هر چی که ضرورت است عاجل کده بگو، من برات آماده میسازم. خیلی من منتظر زنگت میباشم، درست است؟ خیلی بریم شازی. خدا حافظ آقا صاحب خان. شراره خور آقا گل خانه نیست. نه بیا امروز صبحکی وقت رفت. بیا بیا بیشی خوب شد که آمدی بخیر. یک دفعه پس نبیه. نه شازیه خور وقتی که من برامد میرفت گفت میرفت من دهی برو سودا گرفته بیا نمیایه. خو خیلی دل جمع گپ بزنیم. خب شازیه جان حالا اول ایره بگو که آقا صاحب چی خواسته؟ واجان راست دروغ و من زنگ زده بود، زیاد چیزا گفته بود، باز من سرش کم کردم. الان خیلی ببینی خوار جان. خب باز چی گفت؟ تو فقط 5000 افغانی که ده یک دونه مرغ خراس پرسیا نداشته باشه. دیگه تار سبز، خاک چارا، اسپند بربو دیگه کارت میشه خوار جان. خوار جان زمین دو کف میکنم پیدا میکنم. اگه نادیه که تو بچه ازارگی عروسی کنه میفهمی بچه ما خودکشی میکنه، من چی خاک ده سر کنم؟ دل جمع باشه، اگه در خانهت ناوردی باز بگو که شازیه نیستی. شراره خور آل من میرم تو چیزا را زود تیار کن. من زود که ده تیار میکنم خوار جان قم. یک گلاس چای هم نخوردی؟ نه چای نمیخورم، من میرم.
1000 2000 2500 3000 23000 4000 یوم شد 5000 این 5000 پیش خوش کن پوره شد خو یک میمونه اسپند گفت بوربو گفت بچم دیگه چی گفت اون ما رو مامانده کنم که برش بگم الهی شکر خدایی که 5000 بود من چطور میگم باش کاله بچه نبیه نکنم اگه نه به خدا قسم که پوست ما کافر میکنم برم بریم کدستان بله شازیه خوار گفتم 5000 روپیه که آقا گفته بود که تی اسپند اترا چرایی خاکی ها کلش آماده کردیم از امو خاطر برای زنگ زدم که دل جمع باشه دیگه بیا خانه آقا او قدر تال نمیخوری اما امانتی ها را تسلیم کن باز کار خودم میکنه با شویست تاویز من میارم او خوار جان همه قد صبر کو که آقا گل بیایه و بانه خانه مادرمشان میاییم خانه آقا میریم باز از اینجا که برآمدیم یقاته خانه مادرمشان هم میریم برو دیگه برو خدا حافظت برو یارا شازی اخوار من میگم بیشکت است تو یک شکار بالبسته آوردی خب واره کرد مردم شار شده یک هفته شده بود که من هیچ اصلاف نکرده بودم معلوم دارد اگر ما تو تپ و تلاش نکنیم یک ماه بعد از مفلسی گشنه میمانیم خب گپ ازیده که فرمایش مرا قبول کرده یا نه؟ چطور قبول نمیکنه اما روز که از پیش خودت رفتیم خانهش من فهماندمش خب گپ ازیده که میایی یا نه؟ مزود که آمدم که خبرت کنم اینال من میرم و میایه السلام علیکم سلام آقا جان آقا صاحب امو چیزایی را که خواسته بودی خواهندیم که خود آورده اینال تو کارت شروع کن بخیر آقا صاحب اینه که امو چیزایی که گفته بودی اینه ما برات آوردیم اینه بگیم و باش که پیسه هم برات حساب کرده بتم آقا صاحب 5000 روپیه گفته بودی نه؟ 5000 نه؟ این 1000 اینی هم 2000 اینی هم 3000 اینی هم 4000 اینی 5000 آقا صاحب اینی 5000 و مرغ خراس که گفته بودی نه؟ مرغ که خراس آوردیم اون در دالیزتان پایک شبن کردیم که نه اینه کار دیگه بخیر زود شروع کرد دیگه پیسه خود صحیح است اون حساب کردم عجب کار کردی امشالله با زمانت دلت جمع سازم بچه تا بعد دختر همیش میرسانا حاجت گفتن نیست آقا صاحب کل کارهای به مردم معلوم است آقا صاحب اگر می کار بچه مرا بکنی باور کو کزی که زیادتر شنیده نظر دارم برد تن با تقدیر چیزهایی که من میگم تعملی کنی اینی رو بگی دولیشان گور میشه اینی رو باز هفته و کشش ما برد میگم اما لنبرک تو مرا بده ما برد زنگ میزنم بیگه آقا صاحب
0783 720. پیسیم چی شد؟ دقیق ما فیس پانتون مانده بود، دقیق پیسیم نیست. مادر؟ او مادر؟ مادر؟ چی گپ است قدر صدا میکنی؟ بگو چی گپ است؟ ها؟ پشت دق نشد مادر، پیسیم کجاست؟ فیس پانتون مانده چرا مانده مال نیست. کدام پیسه را میگی؟ من چه خبر دارم؟ پیش خودت بود. سعیز که پیش ما بود، خب بعد چرا مانده بود مال من میبینیم که نیست. حالا که نیست من چطور کنم؟ بلند در پسش. فقط چوکیدار خانه هستم. خیر باشه. باز اگر ثبوت شد من میفهم که باید چی کنم.